तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा به چی فکر میکنی؟ دارم فکر میکنم که اصلا نفهمیدم چقدر پیشت بودم. ببین این 2 روز چه زود گذشت. برای اینکه باز ببینمت باید کل هفته رو منتظر باشم. ازمیر تا کی همدیگر رو اینجوری یواشکی ببینیم؟ نمیدونم، شاید کل زندگی. چون فکر نکنم بابای من و مادر تو بذارن که من و تو راحت بریم سر زندگیمون. پس منظورت اینه که با وجود عقد شرعی بازم باید همدیگر رو اینجوری ببینیم؟ چی کار کنیم عزیزم؟ مجبوریم. شاید باید همینطوری ادامه بدیم. ازمیر تو چت شده؟ این چه حرفیه میزنی؟ ما دوتا ازدواج کردیم، باید همون یواشکی ببینیم؟ یه لحظه بابا، تو خیلی زود عصبانی میشی. بگیر بشین خواهش میکنم. چرا عصبانی میشی؟ خودت که خوب میدونی عصبانیت برای قلبت خوب نیست عزیزم. ای بابا یه لحظه گوش کن عزیزم. یه چیزی بگم. خیلی زود شرکت قراره یه آپارتمان خیلی خوب بهم بده. اون وقت نمیذارم حتی 1 دقیقه اینجا بمونی. با خودم میبرمت اسلام آباد. چون نمیخوام دیگه یه لحظه از زندگیمو از دست بدم بدون تو. خوشحال شدی ها؟ خوشحال شدی؟ این ازمیرم داره الکی وقتشو هدر میده. آخرش هم همانی میشه که بابا جان میخواد. نایلا این موضوع کوچیکی نیست. زویا و اسمیر دیگه عقد کردن. عقد کردن سر زندگی که نرفتن. تازه اصلا ممکن نیست برن. الکی وقتشونو هدر میدن. شاید اونا همین که به عقد هم در اومدن خوشحالن. زن و شوهر دوست دارن با هم دیگه باشن. نمیشه که فقط به اسم هم باشن. بعضی وقتا هم هست که 2 تا آدم مجبورن که با هم باشن. باشه ببین، من خیلی خوابم گرفته. الان باید برم سر شیفتم. فردا حرف میزنیم لطفاً. آره حتما. خدافظ.
الو. مامان چی شده این موقع؟ پس واسه این گفتین زود بدوام بیام؟ آره، اینو بگیر، امضاش کن. هاجر چرا اینقدر عجله داری؟ بذار عرقش خشک بشه. این کارو بعداً هم میتونیم انجام بدیم. ای بابا، مگه یه امضا چقدر کار داره؟ 1 دقیقه انجام میشه. امضاش کن دخترم، امضا کن. بیا، امضاش کن. هاجر، یکم دندون رو جیگر بذار. این کارا با عجله نمیشه. بذار زویان فکراشو بکنه. شما بشینین دوتایی فکر کنین، بعد فردا نعمتعلی کاراشو بکنه. مادر راست میگن آقا رحمت. به خاطر همین کوتاه اومدنای شماست که به این روز افتادیم. منم دیگه عزممو جزم کردم. یه درس حسابی به اون برادرت میدم. بگیر، امضاش کن. من نمیتونم. چرا نمیتونی؟ میخوام بدونم چرا نمیتونی امضا کنی. یه چیز میگم گوشتو باز کن. تا این کاغذ رو امضا نکردی نمیتونی جایی برگردی. من اینا رو امضا نمی کنم. چرا اینطوری میکنه؟ میدونم چی کار کنم. امضا نمیکنم. اون کاغذ رو بده به من. تو حرف گذاشتی تو دهنش. آخه تو یه ذره احساس داری؟ مگه نگفتم همین که رسیدی به من زنگ بزن؟ من از کی نگران شدم؟ تو اصلا حواست من تو چه مصیبتی افتادم؟ مامانم واسه این گفته بود بیام که درخواست طلاق امضا کنم. چی؟ داری چی کار میکنی تو؟ بله. تازه به هم گفته تا اون برگه ها رو امضا نکنم به هیچ عنوان نمیذاره برم کراچی، نمیذاره. ازمیر خواهش میکنم منو از اینجا بیار بیرون، من نمیتونم اینجا بمونم، نمیتونم امضا کنم، یه کاری کن. زویا آروم باش، انقدر جیغ نزن. یکم زمان بخر. یه چیزی به مادرت بگو تا من یکم فکر کنم. باشه، تو بشین فکر کن تا آخرش مجبور بشم امضا کنم. زویا برای چی داری با من دعوا میکنی؟ الو. زویا دخترم، بیا اینجا دخترم. بله مادر جون. کجا داری میری؟ برم چایی درست کنم. سرم خیلی درد میکنه. دخترم معلومه سر درد میگیری. از صبح هیچی نخوردی. تازه قیافتو ببین چقدر رنگت پریده. به خاطر سفر خسته شدم، واسه همینه. چایی میخورین؟ زویا، فکراتو کردی؟ در مورد چی؟ در مورد امضا کردن اون برگه ها. مادر جون نگفتین براتون چای بیارم؟ زویا، دارم یه چیزی ازت میپرسم. منم بهتون گفتم که اون برگه رو امضا نمی کنم. چرا یه سوالو 100 بار میپرسین و اذیت میکنین؟ ازمیر و من با همین. رابطمون تموم نمیشه. مامان، چرا هیچی بهش نمیگید؟ ای بابا، من چی میتونم بهش بگم؟ اعصابمو به هم ریخت.
چای؟ چرا چای اینقدر طول دادی؟ باید برم کارخونه. یه نگاه به ساعت بکن. تو هم خودتو کشتی. سرشلوغی تو سر من خالی کن باشه. من خودم از تو سرم شلوغ تره. تو که فقط باید بری کارخونه. من باید حواسم به تک تک اتاقا باشه. خبر داری؟ دورو برای چی میگذره؟ برای چی؟ چی شده؟ زویا اومده. خب که چی؟ که چی؟ یه خبر دیگه هم برات دارم، اما اول میخوام مطمئن شم. به انگلیسی چی بهش میگن؟ آن کانفرمش کنم. باشه، خداحافظ. الو. خدا رو شکر بالاخره تلفنت جواب دادی. وقتی عصبانی هستی تلفنمو جواب نمیدی. ازمیر، لطفاً منو از اینجا ببر. نمیتونم اینجا بمونم. داری گریه میکنی؟ زویا؟ ازمیر لطفاً منو از اینجا ببر. دیگه نمیتونم اینجا بمونم. یه کاری کن لطفاً. خیلی خوب، لطفاً گریه رو تمومش کن. اشکاتو پاک کن. زویا دارم میگم گریه رو تمومش کن و زود اشکاتو پاک کن. پاک کردم. دلت میخواد برگردی؟ آره. خب گوش کن ببین چی میگن. اون برگه ها رو امضا کن. قبول کرد. من بهت گفتم با زبون خوش باهاش حرف بزن. اگه باهاش دعوا کنی بیشتر لج میکنه. مامان ندیدین چی میگفت؟ قبول نمیکنه. چرا قبول نکنه؟ ولی تو باید هر جور میتونی راضیش کنی. برای راضی کردن بچه ها هیچی بیشتر از اشک مادر راضیشون نمیکنه. باید براش اشک بریزی. زویا دخترم، از صبح تو اتاقتی. چرا با خودت این کارو میکنی؟ قبلا که میومدی خیلی شاد و قبراق بودی، اما حالا تو یه روز چقدر به هم ریختی. همه اینا به خاطر منه. اما خودت بگو زویا، من چی کار کنم؟ اونا که نمیخوان تو بری سر زندگیت، منم که نمیتونم کل عمر تو خونه نگهت دارم. من مادرتم، نمیتونم ببینم که زندگی بچم به هم ریخته. یه چیزی بگو.
تو کراچی که ازمیر رو ندیدی؟ نه. خوب کردی دخترم. من هر کاری میکنم برای اینه که خیر تو میخوام. خب حداقل به حرفم گوش کن. مامان، من حاضرم اونو امضاش کنم. دختر عزیزم. اینو دیدی؟ من که گفتم قبول میکنه. آخه بچه ها جلوی اشک مادرشون رام میشن، همه جوره، باور کن. آره مامان، شما راست گفتی. منم این کارا رو کردم چون خوبی بچه‌مو میخوام. زویا هنوز بچه است، نادونه، هنوز چیزی از این دنیا نمیدونه. حالا اون نعمت و زنشم میفهمن که نتیجه بی احترامی چیه. سلام. سلام. نگران چی هستی؟ زویا، این فقط یه اخطاره. با امضای اون که طلاق انجام نمیشه. تصمیم آخر رو من و تو باید بگیریم. چرا قیافتو با ناراحتی به هم ریختی؟ دکتری اما بیشتر شبیه مریضایی. این چه وضعیه برای خودت ساختی؟ من این حالتو نمیفهمم. تا بخوای سر این چیزای کوچیک نگران باشی که زندگیمون تموم شده. آخه مشکلات چیه؟ یه چیزی بگو عزیزم. من تا کی بشینم همینطوری حرف بزنم و تو ساکت بشینی؟ ازمیر، من حاملم. چی؟ من همینو میگفتم. این چیه؟ زویا درخواست طلاق داده. چی داری میگی شما؟ اینا همه به خاطر اون پسر نونور توه. تو عروسی آبروی منو برد. اما ازمیر که گناهی نداره آخه. همه اینا به خاطر اونه. اگه همون موقع زویا رو طلاق میداد الان به این روز نمیافتادیم. ولی آقا واسه من عاشق شده بود. برو بهش بگو به خاطر همونی که خونه رو ول کرد و رفت ذلیل شد. اون که مرد نمیتونه طلاق بده، بعد اون که زنه تو صورت این توفم ننداخته. لعنت به اینجور بچه ها. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. داری جدی میگی؟ زویا، من باور نمی کنم عزیزم. این بهترین خبر زندگیم زویا. خیلی ممنونم ازت. خیلی تبریک میگم عزیزم. وای. چی شده زویا؟ خوشحال نیستی؟ نمیدونم باید برای این موضوع خوشحال باشم یا نه. نمیدونم. زویا، چرا نمیدونی؟ بگو ببینم مشکل تو چیه؟ ازمیر، چرا سعی نمی کنی بفهمی؟ تو چنین وضعی چطور میتونیم خوشحال باشیم؟ من توی خوابگاهم، تو هم توی آپارتمان دوستتی. ما خونه نداریم ازمیر.
تازه خانوادمون میخوان این ازدواج رو به هم بزنن. بعدش تو این وضعیت این بچه. ببین عزیزم، اون آپارتمانی که شرکت بهم داده رو همه جونم رو میذارم که زودتر بگیرمش. بعدم من و تو و بچمون میریم همونجا. در مورد خانواده‌مونم اونا نمیخوان که ازدواج ما رو به هم بزنن. رو لج و لجبازی با هم افتادن. ول کن حالا، خبر به این خوبی. بیا جشن بگیریم. من خیلی خوشحالم. این دفعه باید حسابی فکراتو بکنی. اون دفعه هم سر عجله کردن به زانیار جواب رد دادی. به چی فکر میکنی؟ الان وقتی این حرفا نیست. زویا هنوزم عقد ازمیره. خب مگه چیه؟ چند روز بعد این رابطه تموم میشه. شماها دارید عجله میکنید. تو باید بیشتر از ما عجله کنی. دخترت بیلون سیلونه. تازه دخترت انگم بهش خورده. خیلی خواستگار براش نمیاد. نظر من اینه که زود به زامیاد جواب بله بدی. اگه اینم از دست بدین بعد پشیمون میشی. مامان راست میگه. چای میخوری؟ آره رفیق، شکر نزن. تبریک میگم رفیق، کلید واحدو گرفتی. مرسی رفیق. حالا دیگه منو تنها ول میکنی میری؟ اما من خوشحالم، تو دیگه تنها نیستی. دیگه تو هم باید ازدواج کنی. آره درست میگی، منم تو همین فکرم. چقدر فکر میکنی؟ اگه بخوای برات یه دختر از خانواده خانومم پیدا میکنم. چی میگی رفیق؟ خیلی خوب، من برم وسایلمو جمع کنم. عزیزم 2 اتاق حسابی داره، آشپزخونه‌ش هم خوبه و یه بالکن بزرگم داره که از توش یه پارک قشنگ معلومه. دیوارا رو حتما سفید رنگ کن باشه. دوست دارم پرده هم سفید باشن. آره سفید. سلیقت کجا رفته؟ همه چی رو میخوای سفید کنی. هر روز سلیقت داره عجیب تر میشه. منم اکثرا به همین فکر میکنم. ازت انتقام میگیرم. خب کی میای؟ عزیزم جمعه میام، با هم میریم حیدرآباد. ازمیر. من خیلی میترسم. نمیدونم وقتی همه بشنون چی میشه. اگه مامان و بابات با این خبر آروم نشدن چی؟ زویا هیچی نمیشه. ما برای آخرین بار میریم راضیشون کنیم، همه تلاشمونم میکنیم. اگه قبول کردن که خوبه، وگرنه ما که زندگیمونو شروع کردیم. همه چی درست میشه. من باهاتم. باشه. خوب گوش کن. بازم ایده های افتضاح برا خونمون بده. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. نایلا. نایلا. بله مامان جان. کلید انباری رو بده، میخوام چادرها رو بیارم بیرون. مامان جان به چادرها چی کار دارین؟ تازه عوض کردم. فقط بده دیگه، میخوام چادرها رو بردارم. مامان چی شده؟ انگار خیلی خوشحالین. آره چرا خوشحال نباشم، ازمیرم داره میاد پسرم. ازمیر داره میاد؟ برای همین دارم اتاقو مرتب میکنم.
اصلا چادر رو خودت پهن کن. من خیلی کارای دیگه دارم. چشم. باشه، یه وقت یادت نره دخترم. ازمیر داره میاد. حاضر شده زویا رو طلاق بده؟ सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावा चुखलो के तेरा तेरा इंतजार हुए वे प्यार हुए ओ सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावा चुखलो के तेरा तेरा इंतजार हुए वे प्यार हुए तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजू लगदा انقدر دیر آخه. ببخشید عزیزم، تو ترافیک گیر کرده بودم. بیا بریم. یه لحظه وایسا. الو. بله دکتر هما. چی؟ ولی دکتر هما من الان چی شده؟ عزیزم توی یه تظاهرات سیاسی بمبگذاری شده. خیلی‌ها صدمه دیدن. همه بیمارستانای شهر آماده باشن. منم مجبورم برم. چی؟ چی داری میگی؟ آره ازمیر، من دکترم، باید برم. ببین یه کاری کن، تو الان را بیفت برو، منم همین که کارم تموم شد میام پیشت. باشه زویا، ما با هم میریم. من بدون تو نمیرم. تازه تنهایی رفتن من لازم نیست. ولی تو حتما باید بری. تا بخوای با پدرت حرف بزنی و اوضاع خونه رو راستوریز کنی وقت میبره. ازمیر خواهش میکنم به حرفم گوش کن. تو الان برو، من بعد میام، بهت قول میدم. مطمئنی؟ آره میام. تو قطار میخوابم. یه عادت بدی داری که باید حرفتو به کرسی بشونی. خب معلومه. اما یادت باشه زود بیا یا تا ببینیم. چرا مثل قهرمانه ی فیلم ها وسط در وایسادی؟ برو بشین، قطارت داره میره. دلم نمیاد تو رو ول کنم برم. لطفا نگهم دار. عمرن. خیلی ظالمی. خیلی خوب برو بشین، منم دیرم شده باید برم. برو. باشه حله. خیلی مراقب خودت و سلامتیت باش. شب یکم استراحت کن. تو هم همینطور. خدافظ. زویا، دلت برام تنگ نمیشه؟ خدافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. زویا بگیر یکم دراز بکش. فقط نیم ساعت استراحته.
پسرم پاشو با هم حرف بزن. چرا بلند نمیشی؟ زویا دخترم این خواسته خدا بوده. هیچ کس نمیتونه جلوی مرگو بگیره. دخترم بی خود نبود، همه چی رو ول کرد رفت. همه چی رو ول کرد رفت. دلیل رفتنشم فهمید. خدا بهت صبر بده عزیز. مامان جان چی کار میکنی؟ پاشو دیگه. مامان جان بسه. مامان جان کافیه دیگه، خودتو کشتی. مامان جان میرم بلم کردن. هممونو بدبخت کرد. این اسمیرمون همون کسی. ببین مامان، همین با همون این کارو کردیم. مامان نغمه ساکت. چطوری ساکت باشم؟ به خاطر این بهش گفتیم از اینجا بره. ساکت دیگه، ساکت. برادرم دیگه رفته. زبون به دهن بگیر. بس دیگه، چی کار میکنی؟ نمک به زخممون نپاش. مامان چرا اینطوری میکنی مامان جان؟ مامان جان کافیه مامان جان، بس دیگه مامان جان. زویا خوابی؟ با بدبختی مجبورش کردم. فقط همینطوری ساکت خیره شده به سقف. رحمت، نمیتونم اینطوری ببینمش. این قصه دخترمو از پا در میاره. وقتی این حالش اینطوریه، ببین نعمت و زنداداش نغمه تو چه وضعیتی هن. تا کی میخوای گریه کنی؟ با گریه کردن تو که اون بر نمیگرده. گفته بود که نمیتونه زویا رو ول کنه، برای همین از دنیا رفت. از دنیا رفت. خوشحال بود، چقدر روز عقدش خوشحال بود. چی میشد اگه میذاشتیم بره سر زندگیش؟ چی میشد اگه دلخوشیش ازش نمیگرفتیم؟
چی میشد؟ چی میشد؟ رفته بودم از میراغا وقت عقدو بپرسم. ایشون گفت عقدو 15 روز عقب بندازیم، چون این روزا طالعمون خوب نیست. اما ازمیر قبول نمیکنه. این ازمیرمون ازمون گرفت. نغمه ساکت. همین مامان این کارو کرد. کاش نمیذاشتم عقد کنه. ای کاش. تو عقل و دلمو گرفتی. الان فقط یه جسم خالیه. مت ازمیر اینطوری نوشته شده بود. زویا چه تقصیری داره؟ دختر من بر قدم نیست. چرا نگهت نداری؟ گذاشتم بری. وقتی یکی میمیره نباید باهاش بمیری. بدون اون نمیتونم زندگی کنم مامان. تو منو شرمنده کردی، از شرم سرمو خم کردی. तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.